دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. زن و مردی از ماشین پیاده شدن. زن انگار حال خوشی نداشت. چشمامو ریز کردم و با دقت نگاهشون کردم. پدر و مادر شهناز به عمارت اومده بودن. سری به سمت اتاق مهسا رفتم، چون اصلا دوست نداشتم باهاشون روبرو بشم. جفتشونو فقط یه بار، اونم موقع عقد شهناز و کیومرث دیده بودم. مادر شهناز، زنی مغرور شبیه به خود شهناز بود. وارد اتاق که شدم، مهسا هنوز بیدار بود. سهراب روی پاش خوابونده بود. آروم بچه رو بغل گرفتم و گفتم انگار این ماجرا تمومی نداره. پدر و مادر شهناز اومدن. مهسا کمی دور و بر پایید و پاشو در رو باز کرد و پشت درم چک کرد و بعد آروم در رو بست و برگشت و گفت یه فکرایی تو سرم محجبین. من فکر میکنم شهناز به عمد خودشو از پله ها زمین زده تا از شر بچه خلاص بشه. شاید هم دردش شروع شده بوده و خواسته اینجوری بهونه‌ای برای زود به دنیا اومدن بچه داشته باشه. هرچی که هست این زن خودش خوب میدونه که ممکنه امروز و فردا دستش رو بشه. تو به کسی شک نداری؟ مرد تو این عمارت نبوده که سر و سری با شهناز داشته باشه؟ اگه بتونی اون مردو پیدا کنی شاید بشه دست شهناز رو کرد. هرچی فکر میکردم چیزی به ذهنم نمیرسید جز مراد و دو مرد دیگه‌ای که وظیفه نگهبانی رو به عهده داشتن و یه مرد دیگه که مسئول طویله بود و همینطور مباشر خان، شخص خاصی به عمارت رفت و آمد نداشت. تمام اون آدما هم متأهل و خانواده دار بودن. از طرفی هم آدمای چشم پاکی بودن و اهل این دوز و کلکا نبودن. شهناز هم به گفته کیومرث پا از ده بیرون نذاشته بود. برای همین کلافه گفتم نمیدونم مهسا، هیچی به ذهنم نمیرسه. خودت مردای این عمارت رو تو این چند وقت دیدی. بهشون میاد دست و همچین کاری زده باشن؟ اصلا کی جرأت داره به زن خان و برادرزاده طلا خاتون نگاه چپ بندازه؟ چه رسد به این که استغفرالله. مهسا بلند شد و رفت پشت پنجره ایستاد و همونطور که داشت حیاط عمارت رو نگاه میکرد با لحن پرتردیدی گفت محمود آبجی، محمود. احتمالش هست. اون قدری از این قوم کینه داره که دست به هر کاری برای زمین زدن اینو بکنه. بچه به بغل با بهت و ناباوری به سمتش رفتم و گفتم مزخرف نگو مهسا. محمود اصلا جرأت میکنه پا تو ده بذاره؟ محمود تموم شد و رفت. نعیم خاتون محاله بذاره پسرش برگرده ده. اونم وقتی میدونه خیلیا تو ده قصد جون پسرشو دارن. مهسا برگشت سمتم و سری تکون داد. یادت نرفته که محمود بعد از ماجرای مرگ سهراب خان خدا بیامرز چند بار دیگه برگشته ده. از هیچ کس هم ترسی نداشته. راست میگفت. کمی فکر کردم و گفتم اگه اون موقع برگشته بود امیدش به من بود. وای مهسا، این چه فکری بود تو سرم انداختی؟ مهسا تمام ماجراهای گذشته رو میدونست. از دزدیده شدن من از اون خونه باغ تا فرارم به کمک نعیم خاتون و باقی جریانا. تو این مدت همه رو واسش تعریف کرده بودم. ببین آبجی، یادت گفتی از اون خونه باغی که کیومرث داره هیچ کسی هیچ آدرسی نداشته؟ سری تکون دادم و گفتم خب این ماجرا چه ربطی به شهناز داره؟ ای بابا، کافی یکم فکر کنی محجبین. کیومرث خان مطمئن بوده که هیچ کسی از آدرس اون خونه باغ خبر نداشته. اما از اون طرف محمود تو رو از اونجا دزدیده. شاید شهناز یه جوری بو برده و آدرس اونجا رو به محمود داده. یعنی این تنها فکری که به ذهن من رسیده. شاید اصلا یکی شما رو تعقیب کرده. یه شهناز یه جوری بالاخره فهمیده. بی‌حوصله گفتم این چرت و پرتا یه چیزایی میگی که اصلا به هم نمیخوره. مهنا سهرابو از بغلم گرفت و برد و سر جاش خوابوند و گفت من که میگم شهناز و محمود دستشون تو یک کاسه است. کی قد شهناز میخواست تو از زندگی کیومرث حذف بشی و کی قد محمود میتونه تو این مسیر کمکش کنه. پس بعید نیست که این دو نفر هم دست شده باشن. از طرفی محمود تو همین عمارت بزرگ شده. حتما از قبل شهنازو میشناخته. فکرایی که تو سر مهسا بود خیلی ترسناک و در عین حال عجیب بود. اما از طرفی جز محمود کسی تو اون عمارت نبود که جرأت نزدیک شدن به عروس خانو داشته باشه. یادم چند روزی از تولد دختر شهناز گذشته بود، اما دختر بیچاره حتی اسمم نداشت و بچه صداش می‌کردن. انگار هیچ کسی رغبت نمی‌کرد برای اون طفل معصوم اسمی بذاره. شهنازم بعد از اومدن پدر و مادرش حسابی دور برداشته بود و
اصلا سمت بچه نمیرفت. خانواده‌اش هم حسابی پشتش بودن. حتی طلا خاتونم حقو به اون میداد. میگفت حق داره. شوکه شده. یکم که بگذره درست میشه. اما من چشمم آب نمیخورد که درست بشه. مهسا هم اونقدر به شهناز شک داشت که مدام به بهونه بازی کردن با سهراب اطراف اتاق شهناز و مادرش پرسه میزد. میگفت شاید شهناز غلطی که کرده رو به مادرش بگه. واسه همین تلاش میکرد یه جوری فالگوش بایسته و حرفاشونو بشنوه. اما تو اون چند روز هیچ چیزی دستگیرش نشده بود. کیومرث هم تو اون مدت کمتر تو عمارت پیداش میشد. صبح زود میرفت و بعد از غروب برمیگشت. و جز با من و سهراب با کسی حرفی نمیزد و حسابی اوقاتش تلخ بود. بچه رو هم دایه به سختی شیر میداد و نگه میداشت. منم سعی میکردم کمتر تو دید طلا خاتون و اقوامش باشم تا حرف نشنوم ازشون. سعی میکردم سرم به زندگی خودم گرم باشه و شهنازو با درد سراش فراموش کنم. یادم حدوداً یه هفته از تولد بچه گذشته بود و من داشتم به کمک مهسا گلدوزی میکردم که سر و صدایی از حیاط به گوشم رسید. رفتم سمت ایوون. شهناز داشت همراه پدر و مادرش به سمت ماشین میرفت و طلا خاتون در تلاش بود شهناز رو از رفتن منصرف کنه که یهو با صدای بلند خان شهناز که قصد سوار شدن به ماشین رو داشت سر جاش خشکش زد. خان با چند قدم بلند نزدیک شد و رو بهش گفت کجا میری عروس؟ بچه تو اینجا ول کردی به امید کی؟ پدر شهناز جلو اومد و حق به جانب گفت پسرت کجاست باقر خان؟ 4 روز ما اومدیم فقط در حد یه سلام علیک پسرتو دیدیم. اگه این دختر مادر اون بچه است پسر تو هم پدرشه. مادر شهنازم زبون باز کرد. من دارم دخترمو با خودم میبرم خان. دختر من از روزی که عروس شما شده زندگی شده گریه. این شهناز همون دختریه که روز اول به شما سپردمش. دست درد نکنه طلا خاتون. خوب از امانت برادرت مراقبت کردی. این تو نبودی که روز اول گفتی این زنی که کیومرث و جادو جنبل کرده؟ نگفتی هفته به ماه نکشیده طلاق اون زنو میگیرم؟ پس چی شد؟ چطور بعد این همه سال نتونستی؟ تهشم که اون زنی که 2 سال غیب شد و با یه بچه برگشت سر زندگیش. کسی هم از گل نازکتر بهش نگفت. اما دختر بیچاره من چی؟ برو طلا خاتون. برو که من هرچی لازم بوده بهت گفتم. دختر من حتی یه لحظه دیگه هم تو این عمارت نمیمونه. کیومرث هم اگر زنشو میخواد میاد با عزت و احترام و قبول شرطای ما دست زنشو میگیره و برمیگردونه سر خون زندگیش. وگرنه به روح آقام قسم خودم طلاقش رو میگیرم. خان که تو اون چند لحظه سکوت کرده بود گفت شهناز حق نداره پاشو از این عمارت بیرون بذاره. بچه‌ش چی میشه؟ تو چطور زنی هستی؟ چطور مادری هستی که حتی نمیخوای بچه‌تو ببینی؟ شهناز تمام مدت سرش پایین بود و سکوت کرده بود. بحث بین پدر شهناز و خان بالا گرفت. در نهایت با وساطت طلا خاتون شهناز سوار ماشین شد و قرار شد تو اولین فرصت کیومرث رو بفرستن دنبالش تا منتش رو بکشه و برش گردونه عمارت. ماشین پدر شهناز که از عمارت بیرون رفت مهسا دلنگرون گفت میگم آبجی به نظرت کیومرث خان میره دنبالش؟ شونه‌ای بالا انداختم. نمیدونم مهسا. دیشب میگفت میخوام این بچه رو ببرم شهر تا طبیبای شهری ببیننش. میگفت شنیدم شیراز طبیبای خوبی داره. خانواده شهنازم شیراز زندگی میکنن. شاید بره شاید هم نره. اینا رو گفتم و برگشتم سمت اتاق. مهسا اما زیر لب گفت اگه خواست بچه رو ببره تو هم به یه بهونه‌ای باهاش برو. اصلا حالا که شهناز نیست نمیتونه بچه رو تنها ببره که. حتی نمیتونه بچه رو با دایش تنها ببره. نذاری تنها بره دست اون زنی که رو بگیره برگردونه ها. حواست باشه آبجی. غرق در فکر و خیالاتم سرمو مشغول کارم کردم. باید میدیدم کیومرث چی میگه. اصلا از من میخواد تا شیراز همراهیش کنم که نه. غروب که شد و کیومرث برگشت وقتی فهمید شهناز بدون اجازهش از عمارت رفته بنای داد و بیداد گذاشت و مدام فریاد میزد و میگفت شهنازو طلاق میدم. حالا بشین و نظاره کن ننه. زنی که حتی به بچه خودش مهر نداره رو میخوام چیکار؟ و انقدر روی این تصمیمش مصمم بود که رو به مراد گفت برو عاقد و بیار تا خطبه عقد رو غیابی جاری کنه. میگفت زنی که نه برای بچهش مادری کنه نه واسه رفت و آمدش از شوهرش اجازه بگیره رو میخوام چیکار؟ صدای فریادش تا بالا می اومد و من فقط دعا می کردم کسی مانعش نشه و شهنازو طلاق بده و شر این زن برای همیشه از سرم کم بشه. اون وقتی که اصلا برام مهم نبود که اون بچه از کیه. نهایتش این بود که اون طفل معصوم گوشه‌ای از این عمارت بزرگ می شد. اما این بارم مثل همه دفعات قبل طلا خاتون خودش رو به غش و ضعف زد.
تا کیومرث منصرف بشه از تصمیمش. مهسا میگفت الان بهترین فرصته. باید اونقدر تو گوش کیومرث بخونی تا اون زنو طلاق بده. ولی من مخالفش بودم. کیومرث وقتی به اتاق من میومد اونقدر داغون و به هم ریخته بود که دلش فقط سکوت و آرامش میخواست و من نمیخواستم تو همچین شرایطی با حرفام آزارش بدم. یادم هنوز چله بچه سر نیومده بود که کیومرث تصمیم گرفت بچه رو برداره و ببره شیراز. میدونستم شهنازم شیرازه و اگه من همراهیش نکنم ممکنه کیومرث نرم بشه و موقع برگشت شهنازو با خودش به امارت برگردونه. برای همین وقتی خبرش به گوشم رسید ترس خودم از تنها شدن تو امارت و بهونه گیر شدن سهرابو بهونه کردم و ازش خواستم ما رو هم همراه خودش ببره. مهسا هم میگفت زن برادرم قراره امروز و فردا زایمان کنه و خبر فرستاده پی مهسا که اگه میتونه چند روزی بره کمک حالش بشه. میگفت اگر شما برید منم میرم اونجا تا خیالت بابت من راحت باشه. کیومرث هم مخالفتی با رفتنم نداشت. قرار بود دایه اون بچه رو هم همراه خودمون ببریم تا برای نگهداری از بچه به مشکل نخوریم. صبح زود قصد رفتن کردیم. من تازه رفته بودم، چند تا وسیله خورده‌ریز خودم رو تو ماشین گذاشته بودم و داشتم میرفتم تا سهرابو بیدار کنم و بیارم که سر و کله طلا خاتون پیدا شد. با سر و صورتی ورم کرده از خواب زیاد و چشمایی سرخ از بیدار شدن زود هنگام به سمتم اومد. کیومرث رفته و بچه و دایش رو بیاره. منم داشتم میرفتم سمت اتاقم. چشمش که به من افتاد با اخمایی در هم گفت تو کجا میری؟ باز چی تو گوش کیومرث خوندی که این موقع صبح داری وسایل جمع میکنی؟ وقتی دیدم کیومرث داره پشت سرش میاد سرمو پایین انداختم و گفتم با اجازهتون میریم شیراز. خواست جوابمو بده که کیومرث گفت صبح خیر طلا خاتون. چیزی شده؟ سر صبح بلند شدی از خواب. طلا خاتون به سمت کیومرث برگشت. تو بگو چی شده؟ این موقع صبح کجا؟ این بچه رو کجا میبری؟ کیومرث اشاره‌ای به دایه کرد. برو سوار شو. دایه چشمی گفت و سری سوار ماشین شد. طلا خاتون با عصبانیت گفت چرا جوابمو نمیدی؟ کجا میری؟ کیومرث بی‌حوصله گفت محجب این جوابت رو داد. گوشت که سنگین نشده طلا خاتون. داریم میریم شیراز. میخوام این بچه رو به 4 طبیب حاذق نشون بدم. طلا خاتون دست به کمر گفت این بچه صدق سر همین زنی که راه انداختی دنبال خودت به این حال و روز افتاده. فکر کردی این زن دلسوز توئه؟ والا که از خوشحالی بابت این موضوع تو پوست خودش نمی گنجه. دیگه چی میخواست؟ همشهر شهناز از سرش کم شد. همین بچه ناقص. کیومرث که اون روزا کاسه صبرش لبریز شده بود و تحمل هیچ چیزی رو نداشت با فریاد گفت به بچه من نگو ناقص. میفهمی؟ حق نداری به بچه من توهین کنی. خوب گوش کن طلا خاتون. من این بچه رو میبرم پیش طبیب. کفش رزم به پا میکنم. هر جای این دنیا که بتونم میبرمش تا بهبود پیدا کنه. من این اون مادر بی‌عاطفه‌اش نیستم که بچه‌مو ول کنم به امون خدا. شده تک تک این زمینا رو میفروشم تا دوای درد بچه‌م پیدا بشه. اینو گفت و اشاره‌ای به من کرد تا برم و سهرابو بیارم. طلا خاتون مات و مبهوت با زبونی که بند اومده بود داشت نگامون میکرد. سری رفتم سمت اتاق و با مهسا و سهراب برگشتم. تو ماشین که نشستم مهسا سری سهرابو بغلم داد و خودشم همون موقع راهی خونه برادرم شد. بهش تاکید کرده بودم تا خودم نرفتم دنبالش پا تو اون امارت نذاره. راستش میترسیدم. از اینکه مهسا هم به عاقبت فردوس دچار بشه وحشت داشتم. کیومرث با حالی خراب رانندگی میکرد. دستاش میلرزید و مدام زیر لب چیزی سمسمه میکرد. نگران دست روی دستش گذاشتم و گفتم نکن کیومرث. اینقدر خودتو اذیت نکن. به خدا که میدونم چقدری عذاب میکشی. درکت میکنم. ولی این راهش نیست. ببین داری میلرزی. به سمتم برگشت. اشک توی چشماش حلقه زده بود. نقص این بچه تقصیر من محجبین. هزاری هم تو بگی تقصیر من نبوده قبول نمی کنم. من کل مدتی که شهناز آبستن بود بهش بی‌محلی میکردم. آزارش میدادم. حتی یه بار تو اتاقم راش ندادم. مدام با حرفام رنجوندمش. 1000 بار مادرم بهم گفت نکن. گفت این دختر آبستنه. با این کارات یه بلایی سر طفل تو شکمش میاد. میگفت ناشکری نکن. خدا قهرش میگیره. ولی من حرف گوشم نمیرفت. تاوان نبودن تو رو سر اون خالی میکردم. هر بار که عذابش میدادم و اشکشو در میآوردم انگار دلم آروم میگرفت. حال اون روزام دست خودم نبود. بد کردم. خیلی هم بد کردم. آهی کشیدم و خیره شدم به جاده. میترسیدم آخرش کیومرث بره و
دست شهنازو بگیره و با عزت و احترام برش گردونه عمارت. بعید نبود این کار ازش، چون چند باری تو حرفاش گفته بود من به خاطر این بچه هم که شده با شهناز سازش میکنم، چون هیچ کسی به اندازه مادر این بچه نمیتونه واسش دل بسوزونه. یه بار با طعنه بهش گفتم اگه شهناز دلسوز بچهش بود 1 ماه تموم نمیرفت پیش خانواده‌ش و بچه‌شو به امون خدا ول کنه. اما کیومرث باز حرف خودشو میزد. میگفت شهناز اگه بدون من اونو به عنوان زنم قبول میکنم و بین تو و اون فرقی نمیذارم، برمیگرده سر زندگیش. تا رسیدن به شیراز دیگه حتی 2 کلمه هم حرف نزدم. ترجیح دادم سکوت کنم. به محض رسیدنمون کیومرث اول از همه رفت سراغ عادل. مدتی بود عادل عروسی کرده بود و تو خونه‌ای که پدر زنش در اختیارش گذاشته بود زندگی میکرد. کیومرث دنبال یه هتل خوب بود و میخواست از عادل کمک بگیره. اما عادل وقتی ماجرای تولد بچه و مشکلش رو شنید با اصرار ما رو به خونه خودش برد. هرچند من دلم نمیخواست دست خالی به خونه نوعروس و دوماد برم، اما حریف اصرار عادل نشدیم. کیومرث هم قول داد تو اولین فرصت هدیه مناسبی هم برای عروسیشون و هم برای خونه جدید براشون تهیه کنه. خونه عادل توی یکی از خیابونای پردار و درخت شیراز بود. وقتی ماشین جلوی در خونه نگه داشت با شگفتی رو به کیومرث گفتم بخت و اقبال عجیب این عادل خان رو کرده ها. پدر زنش سنگ تموم گذاشته براشون. همراه دایه بچه و سهراب و کیومرث پشت سر عادل وارد خونه شدیم. جای جای حیاط پر بود از بوته‌های گل و درخت‌های میوه. با هیجان نگاهی به ساختمون اصلی انداختم. عادل با خوشرویی تعارف کرد بریم داخل. نرسیده به ساختمون محدثه همسر عادل با روی خوش ازمون استقبال کرد، با اینکه خبر از اومدن ما نداشت. اما اونقدر با محبت تعارفمون کرد که کمی یخم باز شد و از اون حالت معذبی بیرون اومدم. داخل خونه هم چیزی از بیرونش کم نداشت. فرشای دستبافت و تابلو فرشای گرون قیمت و وسایل لوکس و مبلای استیل همه جلوه بی‌نظیری به خونه داده بود. با تعارف محدثه روی مبل نشستیم و خدمه خونه مشغول پذیرایی شدن. کیومرث اما مدام زیر چشمی محدثه رو نگاه میکرد. میدونستم چرا این کارو میکنه. سفیدی چشم محدثه درست شبیه سفیدی چشم اون بچه بود. در نهایت کیومرث طاقت نیاورد و وقتی دید عادل متوجه نگاه‌های خیرش به زنش شده معذرت خواهی کرد و گفت ببخشید اگر من با نگاه خیرم شما رو معذب کردم خانم. راستش من چطور بگم؟ دختری دارم که هر 2 چشمش شبیه چشم شماست. محدثه با ناراحتی گفت متاسفم آقا، یعنی دخترتون نابیناست؟ کیومرث آهی از ته دل کشید و گفت اینجوری میگن. اومدم اینجا بلکه طبیب‌های شیراز بتونن کاری براش بکنن. شما کسی رو سراغ ندارید؟ طبیبی که بتونه کمکی به ما بکنه؟ محدثه کمی فکر کرد و گفت حقیقتش من یه طبیب میشناسم که فرنگ درس طبابت خونده. مدتی هم هست که به ایران برگشته و همینجا تو شیراز طبابت میکنه. میتونم اسم و آدرسشو بهتون بدم. من که تو تموم این سالها به هر طبیبی سر زدم هیچ نتیجه‌ای نگرفتم. انشالله بچه شما نتیجه بگیره. اما میگن کار این طبیب خیلی خوبه. منم چند باری پیشش رفتم اما نتونست برام کاری انجام بده. و اینطور شد که فردای اون روز با راهنمایی محدثه کیومرث و دایه بچه و همینطور عادل برای معاینه چشم بچه پیش همون طبیب رفتن. سر راه کیومرث منو رسونده بود خونه منیژه و گفته بود موقع برگشت میاد دنبالم. منیژه با دیدنم از هیجان جیغی کشید و سهراب از بغلم کشید و محکم بوسید. سهرابم انگار هنوز منیژه رو یادش بود، چون با شوق رفت تو بغلش و مدام به صورتش نگاه میکرد. منیژه اتاق منو به زن و شوهر جوونی اجاره داده بود. میگفت بعد از رفتن تو دست و دلم به اجاره دادن اتاق نمیرفته. اما در نهایت نتونستم در برابر اصرار این زن و شوهر دووم بیارم و چون دست و بالشون خالی بوده پا گذاشتم رو قوانین خودم و اتاقو به کسی اجاره دادم که مرد جوون همراشه. با همسایه ها احوال پرسی کردم و همراه منیژه به اتاقش رفتیم. کل ماجرای رفتنم به ده و تولد بچه شهناز و مشکلشو واسه منیژه گفتم. حرفم که تموم شد منیژه با حیرت نگام کرد و گفت به خدا محجبی، از ماجراهای زندگی تو باید فیلم بسازن. حالا تو مطمئنی بچه شهناز از شوهرت نیست؟ کمی فکر کردم و گفتم نه که خیال کنی از سر حسادت دارم میگم نه، من که اصلا نمیدونستم کیومرث کی به شهناز نزدیک شده. روز اول خودش برام گفت
گفت شهناز 6 ماه آبستنه. منتها وقتی شهناز اومد عمارت شک کردم بهش. حالا هم نمیدونم چطور دستش رو کنم. منیژه سری تکون داد. از من اگر بپرسی میگم دست بردار از رو کردن دست اون زنی که. نه که بخوام طرفش رو بگیرم. نه، چون من اصلا اون زن رو به عمرم ندیدم. اما ماه که پشت اب نمیمونه محجبین. بالاخره یه روز دست این زن رو میشه. تو خودتو بکش کنار. سعی کن زندگی خودتو داشته باشی. هرچی که بشه شوهرت که تو رو ول نمیکنه بره سراغ اون زن. حالا 4 بارم به خاطر بچه باهاش هم کلوم بشه. تهش زن اصلی تویی. خیلی دلم میخواست حرفای منیژه درست باشه. اما من خوب میدونستم اگه دست شهناز رو نشه با حمایتی که طلا خاتون ازش داره خیلی زود جای منو تو زندگی کیومرث میگیره. حتی شده به ظاهر. نهارو پیش منیژه موندم. یادم نزدیکای غروب بود که کیومرث اومد دنبالم. به شدت گرفته بود و حال درستی نداشت. بچه رو با دایش برده بود خونه عادل و خودش تنها اومده بود دنبال ما. سوار ماشین که شدم نگران گفتم چی شد؟ رفتیم پیش طبیب؟ کیومرث آهی کشید. رفتیم. با خواهش و تمنا نوبت دادم بهمون. طبیبم دیدش. اما گفت هیچ امیدی نیست. بچه به شدیدترین نور هم واکنش نشون نمیده. حالم بده محجبین. دلم برای اون طفل معصوم که حتی اسمم نداره کبابه. کاش لااقل مادر دلسوزی داشت. اینجوری کمتر عذاب میکشیدم. طبیب گفت چند ماه دیگه بچه رو بیارید مجدد ببینمش. شاید تغییری تو وضعیتش ایجاد بشه. ولی من چشمم آب نمیخوره. انگار وقتی این بچه سیاهی و تاریکیه. نرسیده به خونه عادل کیومرث ماشین رو کنار خیابون نگه داشت و به سمتم برگشت. دستمو گرفت و با حالی خراب گفت ازت یه خواهشی دارم محجبی. منتظر نگاش کردم. کیومرث مکسی کرد و گفت میخوام برم دنبال شهناز. میخوام به خاطر این بچه هم شده هر شرطی گذاشتن قبول کنم تا این بچه مادر بالای سرش باشه. چون این بچه اصلا شرایط اینو نداره که تنهایی بزرگ بشه. چون این بچه شرایطش خاصه. باید مادر بالای سرش باشه. به تلخی گفتم کدوم مادر کیومرث؟ یه جوری حرف میزنی انگار یادت رفته شهناز حتی نخواست بچه‌ش رو یه لحظه بغل بگیره. حتی حاضر نشد 2 نوبه بهش شیر بده. فکر کردی با عزت و احترامم برگرده عمارت به این بچه محبت میکنه؟ کیومرث کلافه دستاشو گذاشت روی فرمون ماشین و گفت راهی ندارم محجبی. تو بگو چی کار کنم. این بچه رو به کی بسپرم که خیالم بابتش راحت باشه؟ مادرم که سن و سالی ازش گذشته و دیگه حوصله بچه داری نداره. دایه هم که دلش واسه این بچه نسوخته. این بچه هر روز که بزرگتر بشه بیشتر به مادر نیاز داره. من نمیتونم با خودخواهی این حقو ازش بگیرم. از شدت عصبانیت تمام بدنم میلرزید. نمیدونستم چطور باید به کیومرث ثابت کنم که شهناز بهش نارو زده و بچه یکی دیگر رو انداخته گردن اون. کیومرث که سکوتم رو دید با ملایمت گفت تو راضی نباشی نمیرم محجبی. میخوام رضایت تو رو جلب کنم بعد برم. شهناز اگر برگرده عمارت فقط به عنوان مادر اون بچه برمیگرده. نه زن من حتی اگر به اتاقشم برم به روح برادرم قسم بهش دستم نمیزنم. نمیدونستم چی بگم. در نهایت کیومرث کار خودشو میکرد. برای همین بهتر بود خودم رضایت بدم. نرسیده به خونه عادل آروم گفتم بیارش کیومرث. اما این روز و این لحظه رو یادت نره شهناز به عنوان مادر اون بچه برمیگرده. نه زن عقدی تو. یادم اون شب حتی دلم نمیخواست توی اتاق با کیومرث بمونم. اما به قول مهسا صدها زن با شرایطی به مراتب بدتر از من حبو داشتن. تازه من باید خدا رو شکر میکردم که کیومرث منو دوست داره و میتونستم امید داشته باشم به حرفش عمل کنه و به شهناز دست نزنه. شاید هم بعد از برگشت شهناز به عمارت میتونستم یه جوری دستش رو کنم و رسواش کنم. فردای اون روز کیومرث بچه رو برداشت و همراه دایه به خونه برادر شهناز رفت تا با دایی و زنداییش حرف بزنه و شهناز رو برای برگشت به عمارت راضی کنه. کنار محدثه نشسته بودم و در ظاهر داشتم به حرفایی که در مورد بچگیش میزد گوش میکردم. اما ذهنم جای دیگه بود. داشتم به کیومرث فکر میکردم. به اینکه با قبول چه شرطایی میخواد شهناز رو به عمارت برگردونه. محدثه که متوجه حواس پرتم شد کنارم نشست و با محبت گفت خیلی تو فکری محجبین جون. ناراحت نشی یا اما آقا عادل یکم از زندگیت برام گفته. تو واقعا زن قوی و عجیبی هستی که بعد از اون همه ماجرا تونستی گلیم خودتو عذاب بکشی و زن خانزاده بشی. آهی کشیدم و گفتم
حس میکنم 100 سال از روزی که از خونه آقام فرار کردم میگذره. گاهی با خودم میگم اگه فرار نمیکردم چی میشد؟ سرنوشت منو به کجا میبرد؟ محدث کمی دلداریم داد و با هم صحبت کرد. اما هیچ حرفی نمیتونست حال و روز منو بهتر کنه. نمیتونستم آروم باشم و با آینده فکر نکنم. موقع نهار بود که کیومرث تنها برگشت. سری رفتم تو حیاط به استقبالش و دعا میکردم شهناز راضی به برگشت نشده باشه و بچه رو پیش خودش نگه داره و ما تنها برگردیم ده. پاکتی که دست کیومرث بود و ازش گرفتم و گفتم چی شد؟ صحبت کردی با شهناز؟ راضی شد برگرده امارت؟ بچه کجاست؟ کیومرث اشاره‌ای به پاکت کرد. با سلیقه خودم یه تیکه طلا برای زن عادل گرفتم. ببین اگر قشنگ نیست یا به نظرت کمه عصر بریم سنگین ترش رو بخریم. سرسری نگاهی به گردنبند طلایی که توی جعبه قرمز رنگ بود انداختم و گفتم نه خیلی خوبه. دست درد نکنه. نمیخوای بگی چی شد؟ کیومرث روی تخت چوبی گوشه ی حیاط نشست و گفت رفتم با داییم حرف زدم. اول که دست پیش گرفته بودن که پس نیافتن و میگفتن که باید از زن اولت متارکه کنی. منم گفتم حالا که اینجوری شد میرم از شهناز شکایت میکنم که ترک منزل کرده و بچه‌ش رو ول کرده به امون خدا. با کلی بحث و دعوا بالاخره داییم کوتاه اومد. بعدش رفتیم خونه‌شون. باز به محبت زندایی تا بچه رو دید سری بغلش کرد و تشریع هم به شهناز زد تا بره بالای سر بچه. خلاصه این که حرفامون رو زدیم و قرار شد داییم خودش شهناز و بچه و دایه رو بیاره ده. گفتن چند تا طبیب دیگه میشناسن که بهتره بچه رو ببرن اونا هم ببینن. کمی هم با پسر داییم حرف زدم. شهناز ازش حرف شنوی داره. اونم یکم شهناز رو نصیحت کرده. شهناز هم انگار یکم دلش واسه بچه به رحم اومده. حتی بچه رو برد شیر خودش رو بهش داد. وقتی هم برگشت چشماش خیس اشک شده بود. انگار محبت بچه به دلش افتاده بود. گفت آخر هفته برمیگرده ده. واسه بچه هم اسم گذاشت. نیم نگاهی به کیومرث انداختم. چشماش خیس اشک بود. دستی به شونش کشیدم و گفتم نرگس. اسمشو گذاشت نرگس. سری تکون داد و آهی از ته قلب کشید. انگار یاد و خاطری خواهر جوان مرگ شدهش براش زنده شده بود. از جا بلند شدم و گفتم بریم داخل. کیومرث دستمو گرفت و گفت ازم ناراحتی محجبین؟ لبخند تلخی زدم و گفتم نمیدونم کیومرث. فقط امیدوارم در آینده من و تو از گرفتن این تصمیم پشیمون نشیم. اون روز بعد از خوردن نهار مفصلی که محدث تدارک دیده بود و دادن هدیه عروسیشون قصد برگشت کردیم. هرچند اصرار اونا بموندن بود. اما کیومرث کارشو بهونه کرد و بعد از کلی تشکر بابت مهمون نوازیشون با هم برگشتیم ده. هوا تاریک بود وقتی رسیدیم. خسته از سفر کوتاهمون همراه سهراب به اتاق کیومرث رفتیم و شب اونجا موندیم. فردای اون روز محض اینکه کیومرث رفت دنبال مهسا، زینب رو صدا زدم تا به اتاقم بیاد. باید قبل از برگشت شهناز کاری میکردم. همونطور که داشتم صابونه سهرابو میدادم رو به زینب گفتم زینب تو میدونی که بچه شهناز از کیومرث خان نیست. درسته؟ زینب سرشو پایین انداخت و بعد از کمی منومن کردن گفت چی بگم خانم جان؟ بله اینو دیگه تقریبا همه میدونن. بین خدمه حرف و حدیث زیاده خانم. جوری که به گوش طلا خاتونم رسیده. شاید اگر پای شما وسط نبود طلا خاتون خودش هم عروسش رو رسوا میکرد. از جا بلند شدم و به زینب نزدیک شدم. تلاش میکردم شبیه طلا خاتون با اقتدار و محکم باشم. واسه همین گلویی صاف کردم و گفتم پس اینم میدونی که با خان شدن خانزاده قدرت از دست طلا خاتون و باقر خان برداشته شده. بعد از این حرف اول و آخر تو این امارت رو کیومرث خان میزنه. بعد از اون من میخوام مطمئن بشم به من وفاداری زینب. جوری که اگر ازت بخوام جون یکی رو برام بگیری نیاری. تا این حد. وحشت نگام کرد و گفت هرچی شما بگید خانم جان. اصلا من چی کاره باشم که بخوام حرفی رو حرف شما بزنم. صدامو پایین تر آوردم و گفتم شهناز داره برمیگرده. با دایه و بچه‌ش هم برمیگرده. با عزت و احترامی که لایقش نیست. وقتی برگرده حتما خودش و طلا خاتون میگردن تا براش ندیمه خوبی پیدا کنن. چون نمیخوان شهناز چیزی از من کم داشته باشه. ازت میخوام امروز و فردا یکی رو پیدا کنی. یه ندیمه زبر و زرنگ که به چشم طلا خاتون بیاد و اونو برای عروسش انتخاب کنه. ندیمه‌ای که به ظاهر در خدمت شهناز باشه اما در اصل در خدمت من. اگر بتونی دست شهناز رو کنی
از مال دنیا بی نیازت میکنم زینب. بی نیاز. زینب همونطور که سرش پایین بود چشمی گفت و عقب رفت. امید داشتم بتونم از طریق ندیمه‌ای که خودم برای شهناز میفرستم شهناز رو رسوا کنم. طلا خاتون به محض اینکه شنیده بود شهناز قراره برگرده خدمه رو به صف کرده بود تا یکی از اتاقای بزرگ بالا رو برای عروس خانم آماده کنه. وسایل نو، گهواره چوبی و چندین و چند دست لباس نوزادی رو جلوی چشمم بردن تو اتاق شهناز. و نگم که تو اون ساعتها من چه حال روز خرابی داشتم. شهناز حتی اگر جلوی چشمای طلا خاتونم به کیومرث نارو میزد بازم قبول نمیکرد. عصر همون روز سر و کله زینب پیدا شد. دختری جوون قد بلند و همینطور زیبا همراهش بود. دختری با چشمای سبز رنگ که انگار دیدنش دلهوره عجیبی به جون آدم مینداخت. صورتش پر از ککمک بود و لبخندش انگار معصومیت خاصی داشت. اسم دخترک فائزه بود و 17 سالش بود و نامزد نامردش قالش گذاشته بود و هوس زن شهری کرده بود. فائزه هم ایستاده بود تو روی پدر و مادرش و راضی نشده بود هوا رو تو زندگیش تحمل کنه. واسه همین نامزدیشو به هم زده بود و طبقای خلعتیشو خودش برگردونده بود خونه نامزد سابقش و پی طرد شدن رو به تن مالیده بود و حالا اومده بود تا کار کنه و دستش تو جیب خودش باشه تا مجبور نشه سرخم کنه جلوی خواهر و برادر و بشه کلفت و نوکر بیجیر و مواجب اونا. با اون بلوز و دامن سرمه‌ای رنگ بلند و گشادی که تنش بود دور از چشم طلا خاتون جلو میستاده بود تا قسم بخوره که تا پای جون به من وفاداره، به شرطی که بعد از رو شدن دست شهناز بشه ندیمه مخصوص خودم. منم بعدم نمی اومد از پیشنهادش. دختر جسور و شجاعی به نظر می اومد و عجیب منو یاد فردوس مینداخت. از زینب خواستم بعد از تموم شدن کارم دخترکو به خونش بفرسته تا روز موعود با نقشه‌ای از پیش تعیین شده به عمارت بیاد و از طلا خاتون طلب کار کنه. چرخی دور دخترک زدم و با جدیت گفتم حواست باشه، من تو این مورد هیچ رحم و مروتی ندارم. کافیه به وفاداریت شک کنم، اون وقت بدون فوت وقت با چنان بی آبرویی از عمارت بیرونت میکنم که حتی به فکرتم نرسه. اما برعکس، اگر خیالم راحت باشه که تو حتی تا پای جون به هم وفاداری، اون وقت هر چی بخوای بهت میدم. حواستو جمع کن. شهناز زن زرنگ و باهوشیه، زبون چرب و نرمی هم داره، جوری که هیچ کسی به روی خودشم نیورده که بچه از کیومرث خان نیست. میخوام جوری کنارش باشی و حتی اگر لازم شد جوری علیه من نقشه بکشی که شهناز باورش بشه تو ندیمه وفاداری هستی، جوری که خودش به زبون بیاد و حقیقت ماجرا رو برات بگه. پس وظیفت 6 دنیا حواستو جمع کنی تا بفهمی شهناز با کی سر و سر داره. نامه‌ای نشونی از اون مرد برام میاری. حواست هم باشه که زیاد فرصت نداری. در ضمن تا نشونی از اون مرد پیدا نکردی یا چیزی دستگیرت نشده هرگز سمت من نمیای. دیوارای این عمارت گوش دارن. حواست باشه حتی تو خیالت هم به من و این نقشه‌ای که کشیدم فکر نکنی. فائزه سرشو انداخت زیر و چشم بلندی گفت و ادامه داد. خیالتون راحت باشه خانم جان. من خیلی خوب میدونم تو این عمارت کی میتونه منو با آرزوها و خواسته هم برسونه. همه چیز مو به مو اونطور که شما میخواید اجرا میشه. نگران هیچ چیزی نباشید. سری تکون دادم و از زینب خواستم مخفیانه دخترکو از عمارت بیرون ببره تا روزی که باید برگرده. روزی که براش نقشه‌های زیادی کشیده بودم. اتاق شهناز چند روزی بود حاضر بود و بالاخره سر و کله خودش هم پیدا شد. شهناز اما اون شهنازی نبود که آخرین بار دیده بودم. به سبک زنای فرنگی موهاشو روشن کرده بود و آرایش غلیظی به صورت داشت. جوری که من حتی از دورم میتونستم سرخی و براقی رنگ ماتیکش رو ببینم. از سر و وضعش معلوم بود به چه قصدی اومده بود تا به قول خودش حق و حقوقش رو بگیره. میخواست کیومرث بین من و اون عادل باشه. از خشم تمام بدنم میلرزید. ترس اینکه کیومرث دست و دلش بلرزه و این بار شهناز آبستن بشه و بچه کیومرث رو به دنیا بیاره همیشه همراه هم بود. اون وقت حتی اگر دست شهناز رو میشد بازم برگ برنده‌ای برای موندن تو عمارت داشت. طلا خاتون مهمونی بزرگی به پا کرده بود. به مناسبت به دنیا آمدن نوه‌ای که فقط از دور به قوم و خویش نشون داده بودن تا کسی متوجه نقص بچه نشه. منم که به دستور طلا خاتون اجازه شرکت کردن تو اون مهمونی رو نداشتم. و البته که خودم هم هیچ میلی به شرکت کردن تو اون مهمونی نداشتم. در واقع جز کیومرث هیچ کسی منو به عنوان عروس خان قبول نداشت. یادم 3 روزی از برگشتن شهناز گذشته بود و تو اون چند روز طلا خاتون کل روزو کنار عروسش بود تا مثلا حرص منو در بیاره. کیومرث هم از اون 3 شب یه شبشو به اتاق شهناز رفته بود. یه شبی که من تا خود صبحش
خواب به چشمم نیومده بود. هرچند کیومرث هم قبل از رفتن به اتاق شهناز و هم اول صبحی که به اتاقم اومده بود قسم خورده بود که دستش به شهناز نخورده. اما تا کی میتونه سوی اتاق با زن عقدی و شرعیش تنها بمونه و بهش دست نزنه؟ اونم زن لبند و خوشگلی این شهناز. روز 4 بود و من همراه مهسا و سهراب تو حیاط نشسته بودیم. مهسا حواسش به یه بازی کردن با سهراب بود و من منتظر اومدن فائزه. داشتم پسته واسه سهراب مغز می‌کردم و هر از گاهی نگاهی به ایوون بالا مینداختم. شهناز و طلا خاتون تو ایوون نشسته بودن و گاهی صدای خندشون به گوشم میرسید. شهناز حالا دیگه شیر خودش رو به بچه‌ش میداد و شنیده بودم بچه حسابی وزن گرفته. طولی نکشید که صدای گریه دخترونه‌ای به گوشم رسید. به عقب برگشتم. با صورت کبود فائزه ناخودآگاه لبخندی روی لبم نشست. دخترک انگار آرتیست خوبی بود. طلا خاتون برای اینکه به من ثابت کنه هنوز همه کار یه عمارته و خدم از اون حرف شنوی دارن، از جا بلند شد و با صدای بلندی گفت: چه خبره اونجا؟ این دختر کیه؟ مراد، کدوم گوری هستی؟ مگه اینجا گداخونه است؟ فائزه نرسیده به ما خودش رو روی زمین انداخت و با گریه گفت: خانم جان، به دادم برسید. تو رو خدا به هم پناه بدید. مراد دوون جلو اومد و گفت: ببخشید خانم بزرگ، این دخترک گفت شما ازش خواستید به عمارت بیاد. بعد خواست فائزه رو بیرون ببره که گریه فائزه شدت گرفت. ناامیدم نکنید خانم جان، من بی‌کس و کارم. ببینید برادر نامردم چه بلایی سر صورتم آورده، فقط چون نخواستم زن اون پیرمرد 70 ساله بشم. گناه من چیه خانم جان؟ کلفتی شما رو میکنم. تا یه عمر کنیزتونم. هر کاری بگید انجام میدم. فقط یه جای خواب هم بدید خانم جان. اخ میکردم و خودم رو انداختم وسط. بلند شو دختر جون. اینجا یتیم خونه نیست. اینجا عمارت خانه. خدمه ی عمارت و من و کیومرث خان انتخاب میکنیم. نمیشه که هر کسی از راه رسید با گریه و زاری خودش رو تو این عمارت جا کنه. یالا بلند شو برو بیرون. دروغ چرا؟ از شدت ترس تمام بدنم میلرزید. همش ترس اینو داشتم که نقشم عملی نشه. فائزه اما بی توجه به من رو به طلا خاتون نالید. تو کلده حرف از سخاوت و دست و دلبازی شماست خانم جان. منو بی پناه رها نکنید. تنها امید من تو این ده شمایید. طلا خاتون با همون صدای بلند اما با طعنه گفت: یا رب مباد که گدا معتبر شود. بیا بالا دختر جون. بیا ببینم دردت چیه. با اعتراض به سمتش برگشتم و گفتم: نمیشه هر کسی از راه رسید و به عمارت راه داد خانم. شهناز که حالا شونه به شونه طلا خاتون وایساده بود پوزخندی زد و با تمسخر گفت: یه جوری حرف میزنی انگار یادت رفته خودت یه روزی کلفت این عمارت بودی. انگار یادت رفته یه رعایت بیارزشی و هر وقت دلکی و مرسو بزنی با حقارت پرت میشی بیرون از این عمارت. اصلا تو چی کاری که بد و خوب رو به عمه طلای من نشون میدی؟ بعدم رو کرد به عمه طلاش و در کمال ناباوری درست حرفی رو که من میخواستم و به زبون آورد. عمه جون، اگه شما صلاح بدونید این زن بیاد و ندیمه شخصی من بشه. دایی نرگس هنر کنه به کارای نرگس برسه. راستش از روز اول میخواستم بهتون بگم منتها فرصتش پیش نیومد. با هیجان پشتمو بهشون کردم تا برق چشمام و لبخند روی لبمو نبینن. دلم میخواست از خوشی جیغ بکشم. همه چیز درست همون جوری که میخواستم پیش رفته بود. فائزه بدون اینکه نگاهی به من بندازه از کنارم رد شد و از پله ها بالا رفت. روی تخت نشستم و سرمو مشغول مغز کردن پسته کردم. مهسا با تعجب نزدیکم شد و گفت: آبجی، از چه اینقدر خوشحالی؟ ابروی بالا انداختم و گفتم: خوشحال؟ من خوشحال نیستم که. مهسا دلخور عقب رفت و گفت: ما با هم بزرگ شدیم محجبی. من میتونم برق چشماتو ببینم. به سختی داری جلوی لبخند زدن تو میگیری. دروغ نگو. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: چه دروغی؟ به وقتش مهسا. به وقتش همه چیزو میفهمی. صدای حرف زدن فائزه به گوش میرسید اما هیچ میلی نداشتم حرفاشو بشنوم. به هر حال اون داشت حرفایی که من بهش دیکته کرده بودم و تکرار میکرد. با خیالی راحت برگشتم اتاقم. کیومرث که برگشت عمارت، مراد اول از همه بهش خبر اومدن فائزه و بحث بین ما رو داده بود. واسه همین وقتی اومد تو اتاق من با کنجکاوی گفت: ماجرای این دختره چیه محجبین؟ چشم و ابروی اومدم و گفتم: طلا خاتون خواسته عروسش ندیمه شخصی داشته باشه. من گفتم کیومرث دوست نداره هر کسی راهش به این عمارت کشیده شه بهش کار بدید. اصلا معلوم نیست این دختره کیه. منتها سر لج من گفتم باید بمونه.
کیومرث به سختی سهرابو که از سر و کولش بالا میرفت پایین نشوند و گفت اتفاقا درست گفتی. نمیشه هر کس و ناکسی رو به امارت راه داد. من خودم با مادرم حرف میزنم تا بی خیال این دختر بشه. با غرور لقمه‌ای به سمت کیومرث گرفتم و گفتم حالا نمیخواد چیزی بگی. فردا انگه حسادت به من میزنن. خیال میکنم من از اینکه شهناز ندیمه مخصوص داره زورم میاد. اصلا به من چه؟ ندیمه خودشه. بذار هر کی رو دوست داره انتخاب کنه. اگه من جای اون بودم یکی از خدمه امارت رو انتخاب میکردم. نه دختری که تازه وارد امارت شده و معلوم نیست هستن کیه. کیومرث دستش رو دراز کرد و منو کشید تو بغلش و با چشمایی پر تمنا گفت اونا رو ولشون کن. بیا به داد دل شوهر عاشقت برس. همونطور که تو آغوشش رها شده بودم دکمه یقش رو به بازی گرفتم و گفتم امشب باید بری اتاق شهناز خانم. اینجا بمونی شر میفته گردنم. کمی ازم فاصله گرفت و مهسا رو صدا زد تا سهراب ببره اتاق خودش. تنها که شدیم دوباره منو در آغوش گرفت و بیقرار گفت تازه سر شب مهجبین خانم. قرار نیست که از سر شب برم اتاق شهناز. خوشحال از این که هنوزم حس کیومرث مثل قبل بود نسبت بهم خودم رو سپردم بهش. آخر شب که شد کیومرث گفت دیگه کم کم باید برم تا صدای مادرم در نیومده. دست دور گردنش حلقه کردم و گفتم اما من دلم میخواد اینجا باشی. بعدش هم این موقع شب کسی نمیاد سراغت. بگیر بخواب همینجا. بوسه‌ای به پیشونیم زد و گفت من از خدامه که هر شب اینجا باشم کنار تو. اما نذاشتم حرفش تموم بشه. وزیر گوشش زمزمه کردم مهم اینه که تو چی میخوای کیومرث؟ تو خانه این آبادی هستی. هیچ کسی حق نداره رو حرفت حرف بزنه. شهنازم دوبار غر میزنه و نهایت به مادرت میگه. اما وقتی بفهمه دل تو باهاش نیست کم کم راه میاد با این شرایط. کیومرث دوباره بوسه‌ای روی موهام نشوند و گفت حق با توه. من هر جا دلم بخواد میخوابم. الانم دلم میخواد کنار زن خوشگلم بخوابم. با شوق خندیدم و چشم بستم. خیالم راحت شده بود که کیومرث اون شب و پیشم میمونه. از تصور حرص و جوش خوردن شهناز لبخندی به لبم اومد و با حرکت نوازشوار کیومرث روی موهام خیلی زود خوابم برد. نمیدونم چه ساعتی از شب بود که با صدای ضربه هایی که به در میخورد چشم باز کردم. گیج و منگ سری از جا بلند شدم. از ترس اینکه اتفاقی برای سهراب افتاده باشه سری 4 قد بلندم و روی لباس خوابم انداختم و در اتاقو باز کردم. طلا خاتون با چهره‌ای برزخی پشت در بود. تا چشمش به من افتاد چنگی به بازوم زد و غرید امشب نوبت شهناز بود. کیومرث تو اتاق تو چی کار میکنه؟ خودم عقب کشیدم و بی‌پروا گفتم از پسرتون سوال کنید که طاقت دوری منو نداره. خودش خواست اینجا بمونه. طلا خاتون خیره شد تو چشمام. بترس مهجبین. بترس از اون روزی که طاقتم سر بیاد. اون وقته که پی همه چی رو به تنم بمالم و از زندگی کیومرث چنانی حسفت کنم که انگار از شکم مادر زاییده نشدی. فردوسو که یادت نرفته. اینو گفت و منو با ترس و وحشتی عظیم تنها گذاشت. به سختی برگشتم تو اتاق و در رو بستم. اگر طلا خاتون واقعا بلای سرم می آورد چی؟ برگشتم سر جام. کیومرث که حسابی گیج و خوابالود بود با صدای گرفته‌ای گفت این موقع شب با کی حرف می زدی پشت در؟ آهسته گفتم مهسا بود. تو بخواب جونم. کیومرث خیلی زود دوباره خوابش برد. اما من از ترس و خود صبح خواب به چشمم نیومد. با خودم گفتم بهتره تا رسوا شدن شهناز زیاد با طلا خاتون بحث نکنم. معلوم نبود چه نقشه هایی واسم کشیده بود و البته که من نمیتونستم جلوی نقشه های طلا خاتون بایستم. روزها از پی هم میگذشت و فائزه ندیمی شخصی و محبوب شهناز شده بود. طلا خاتونم به دخترک اعتماد زیادی داشت. بارها شنیده بودم که جلوی خود فائزه از جنم و جسارتش تعریف کرده بود. شهنازم هر جا میرفت فائزه همراهش بود. دخترک حسابی کارشو بلد بود و تونسته بود تو دل شهناز جا باز کنه. اما این وسط ترس من از این بود که فائزه به هم وفادار نباشه. اما زینب میگفت یه شب تو حیاط وقتی داشته به زینب کمک میکرده تا لباسای بچه رو از روی بند جمع کنه گفته به مهجبین خانم خبر بدید که من تا پای جون بهش وفادارم و دنبال یه سرنخم تا بهتون خبر بدم. سرنخی که 3 ماه تموم طول کشید تا به دست اومد. نرگس حالا دختر 4 ماهه‌ای بود و من علائمی داشتم که مهسا اصرار داشت که آبستنم. اما چون هنوز دورم عقب نیفتاده بود بعید میدونستم حرف مهسا درست باشه. هرچند از خودم بود زودتر بچه دومو بیارم و به قولی میخ دوم رو هم بکوبم. چون میخواستم ببینم طلا خاتون و خان چه بهونه‌ای برای بچه دومم میاره.
چون هر دو هنوز معتقد بودند که سهراب بچه کیومرث نیست و من سر کیومرث شیره مالیدم و بچه محمودو به کیومرث نسبت دادم. هر دو هنوز سهرابو به عنوان نوه خودشون قبول نکرده بودن و انگار هیچ مهری هم نسبت به بچه‌م نداشتن. اما در عوضش نرگسو حسابی دوست داشتن و جلوی من و سهراب مدام قربون صدقش میرفتن تا حرص منو در بیارن. اون وسط کیومرث هم به طرز عجیبی نرگسو دوست داشت. خودشو تو اتفاقاتی که برای نرگس افتاده بود مقصر میدونست و تموم تلاششو میکرد تا اون بچه کم و کسری نداشته باشه. حتی یه بار دیگه شهناز و نرگسو برده بود شهر و دوباره طبیب چشمای نرگسو معاینه کرده بود، اما متاسفانه آب پاکی رو روی دست کیومرث ریخته بود و گفته بود این بچه از هر دو چشم نابیناست و هیچ امیدی به بهبودش نیست. یادم وقتی از شهر برگشتن هر چقدر شهناز بی خیال بود اما کیومرث حال خرابی داشت، حالی که قابل وصف نبود. یادم 2 روز تموم خودشو تو اتاقش حبس کرده بود و در نهایت من به سختی و با بهونه‌گیریای سهراب از اتاق بیرون کشیده بودمش. دلم برای نرگس میسوخت. طفل معصومی که حتی مادرش هم محبتی نسبت بهش نداشت و اگه مونده بود و بچه‌شو شیر میداد به امید موندن کنار کیومرث بود. اون شب نوبت شهناز بود و کیومرث سر شب اومده بود اتاق من و به عادت اون 3 ماه بعد از اینکه حسابی کنار من وقت گذرونده بود به اتاق شهناز رفته بود. میگفت میخوام خیالت راحت باشه که من هیچ میلی به شهناز ندارم و اگه یه شب در میون به اتاقش میرم فقط از سر وظیفه است و بس. داشتم سهرابو میخوابوندم که ضربه‌ای به در خورد و زینب هراسون و بی اجازه وارد اتاق شد. عصبانی دست روی بینیم گذاشتم و گفتم سس. سهرابو به سختی خوابوندم. زینب اما سری جلو اومد و با صدای آرومی گفت فائزه یه دستخط فرستاده گفته شما بخونید. سری سهرابو روی زمین گذاشتم و گفتم بده به من، زود باش. زینب منومنی کرد. برش نداشتم خانم جان، ترسیدم کسی منو ببینه. فائزه یه لحظه اومد تو مطبخ تا دید تنهام، گفت تو باغ پشت خونه لای سنگای دیوار پشتی درست روبروی درخت بادومی که شما خیلی دوستش داری و خودتون بهش رسیدگی میکنید یه دستخط گذاشته براتون. تأکید کرد حتما همین امشب رأس ساعت 9 برید اون کاغذ رو بردارید. گفت راز مهمی هست که شما باید همون ساعت ازش با خبر بشید. با خشم و عصبانیت گفتم این کارا یعنی چی؟ چرا خودش کاغذ رو بهت نداده؟ زینب، این دختر اگر رفته باشه تو جبهه طلا خاتون و شهناز خودم خلاصش میکنم. اینو حتما بهش بگو. چی بگم والا خانم جان؟ منم هیچی نمیدونم. فقط از ترسم گفتم اول به شما بگم. اگر شما صلاح بدونی برم کاغذ رو بیارم. فائزه خیلی پریشون حال بود خانم. گفت فای مرگ و زندگی وسطه. تأکید کرد خودتون شخصا رأس ساعت 9 برید اونجا. سری تکون دادم و گفتم من شب نمیرم اونجا. تو رو هم نمیفرستم بری. از کجا معلوم؟ شاید همش نقشه یه طلا خاتون باشه و بخواد بلایی سر من بیاره. اصلا تو اون کاغذ چی نوشته که من باید خودم برش دارم؟ اونم رأس ساعت 9. اینا همش شیله های طلا خاتونه. میخواد شبونه منو از اتاقم دور کنه تا بلایی سرم بیاره. فردا صبح من و کیومرث خان میریم تو باغ واسه قدم زدن. توی فرصت مناسب تو یه بهونه‌ای جور کن و نزدیک اونجا شو و کاغذو بردار. فقط یادت نره زینب، هیچ کسی حتی مهسا خواهرمم نباید چیزی بفهمه. الانم برو اتاقت. این دختره هم بگو این موش و گربه بازی رو بذاره کنار. بگو اگه یه بار دیگه واسم همچین بازی در بیاره بلایی سرش میارم، مرغای آسمون با حالش گریه کنن. زینب چشمی گفت و سری بیرون رفت. از شدت خشم آروم و قرار نداشتم. باید میفهمیدم اون کاغذ چیه و چرا فائزه گفته 9 شب باید ببینمش. ساعت که به 9 شب نزدیک شد، برخلاف اونچه که به زینب گفته بودم، دیگه دلم طاقت نیورد وایسم. سهراب و مهسا سپردم و راهی حیاط شدم. مراد و قاسم رو هم صدا زدم تا با هم به باغ پشتی بیان. مراد با شنیدن درخواستم با تعجب گفت خیر باشه خانم، این موقع شب تو باغ چه خبره؟ اخمی کردم و گفتم یه صداهایی از اونجا میاد مراد، میترسم دزد اومده باشه. مراد سری 2 جوون دیگه که یکی تو طویله کار میکرد و یکی دیگه راننده خان بود و صدا زد و گفت یالا برید وجب به وجب باغ و کوچه های اطرافو بگردید. بعدم رو کرد به من برید بالا خانم، ما همه جا رو میگردیم، خیالتون راحت. هیچ خبر خاصی نیست، شاید حیوانی چیزی بوده. بی توجه به حرفش با اصرار گفتم منم میام. مراد خواست مانعم بشه، اما من با ملایمت گفتم از کنار شما تکون نمیخورم، خودم بیام ببینم هیچ کس نیست، خیالم راحت تره. مراد چشمی گفت و اشاره کرد پشت سرش برم. به محض اینکه وارد باغ شدیم رو به مراد گفتم صدا از اون سمت بود
و اشاره‌ای به سمت درخت بادون کردم. مراد که معلوم بود هیچ حرفامو باور نکرده، جلوتر ازم رفت و منم فانوس به دست به دیوار نزدیک شدم. من سری کاغذی که فائزه گفته بود و پیدا کردم و از لای دیوار بیرون کشیدم. به محض برداشتن کاغذ خواستم برگردم اتاقم، اما نمیدونم چرا یه حسی بهم میگفت کاغذو همونجا باز کنم. به سختی اول کاغذو باز کردم و بعد فانوسو کمی بالا گرفتم تا نوشته ی روشو بخونم. با خوندن متنی که مشخص بود با ترس و لرز نوشته شده، حس کردم قلبم از حرکت ایستاد. متن کوتاه بود، کوتاه و ترسناک. وحشت زده دوباره و 3 باره کاغذو خوندم که روش نوشته شده بود: امشب قراره شما رو خلاص کنن. تو اتاقتون نمونید. ترسیده در حالی که زبونم تو دهنم نمیچرخید به زور گفتم: مراد بیا. مراد دوون به سمتم اومد. ترس و وحشت کل وجودمو گرفته بود. حس می‌کردم از پشت درختا چشمایی دارن نگام میکنن. بی اختیار چنگی به بازوی مراد زدم و با وحشت گفتم: منو ببر پیش کیومرث خان. مراد با تعجب گفت: چی شده خانم جان؟ چرا میلرزید؟ با گریه گفتم: منو ببر مراد، زود باش، جون بچم و خواهرم در خطره. با فکر کردم به سهراب و مهسایی که تو اتاقم بودن، قلبم داشت از حرکت وای میستاد. اگه بلایی سرشون میومد چه کاری از دستم ساخته بود. همونطور که با ترس اطرافمو میپاییدم به سرعت به سمت حیاط اصلی برگشتیم. سری همراه مراد از پله ها بالا رفتم. مراد رفت تا کیومرث رو صدا بزنه. من اما دلم طاقت نیورد و دویدم سمت اتاقم. اما تا در اتاقو باز کردم سایه بلند مردی رو دیدم که چیزی تو دستش بود و خم شده بود روی مهسایی که غرق خواب بود. خوب که دقت کردم یه بالش دستش بود. جیغی کشیدم و کیومرث رو صدا زدم. با صدای جیغ من همزمان با بیدار شدن مهسا، مرد با سرعتی عجیب از اتاق بیرون زد. تنه محکمی به من زد که باعث شد بیفتم زمین و فانوس از دستم بیفته و خاموش بشه. خودشم عین برق و باد ناپدید شد، جوری که انگار از اول وجود نداشته و فقط وهم و خیال بوده. اما من میتونستم قسم بخورم که اون مرد واقعی بود. حتی من اونو میشناختم. مردی که حتی با وجود لاغر شدنش میتونستم از 7 فرسخی هم بشناسمش. مهسا در حالی که وحشت زده نشسته بود سر جاش گفت: چی شده آبجی؟ چرا جیغ میزنی؟ نفس میزدم و از ترس عین بید به خودم میلرزیدم. کیومرث با عجله به سمت ما دوید. تن لرزون منو از روی زمین بلند کرد و بی توجه به جمعیت محکم بغلم کرد و گفت: چی شده؟ چرا جیغ زدی؟ محجبی، منو ببین، حرف بزن دیگه. در حالی که تقریبا میتونم بگم زبونم بند اومده بود نالیدم: یکی تو اتاق بود، فرار کرد. مراد آدماش که همگی حالا بالا بودن اظهار بی اطلاعی کردن. کل اهل عمارت به سمت اتاق من اومده بودن، کلشون به جز طلا خاتون و عروسش. خان با عصبانیت گفت: چی میگی دختر؟ کی تو اتاقت بود؟ دستم که اون دست نوشته داخلش بود و بالا آوردم و جلوی کیومرث بازش کردم و گفتم: این کاغذ رو جلوی در اتاق پیدا کردم. از ترسم رفتم به مراد گفتم تا نگاهی به اطراف بندازه که یه دفعه یاد سهراب و مهسا افتادم و برگشتم سمت اتاقم. اما تا در رو باز کردم چشمم به مردی افتاد که صورتشو پوشونده بود و میخواست با بالش مهسا رو از بین ببره و اشاره‌ای به بالش سفید رنگی که وسط اتاق افتاده بود کردم. اونا، من که جیغ زدم بالش از دستش افتاد و فرار کرد. مهسا ترسیده گفت: وقتی چشمامو باز کردم حس کردم یکی از اتاق با سرعت بیرون رفت. اما انقدر گیج بودم و بابت جیغ محجبین ترسیده بودم که نفهمیدم اطرافم چی میگذره. خان با غیظ و عصبانیت گفت: تموم کنید این مسخره بازی‌ها رو. باز نوبت اون شهناز شد. تو داری خودتو با آب آتیش میزنی تا کیومرث رو بکشونی سمت خود زنی که. حرف خان تموم نشده صدای قدمایی به گوش رسید. پشت بندشم یکی از آدمای مراد نفس زنون از پله ها بالا اومد و گفت: من دیدمش خان. موقع فرار کردن دیدمش. یه مرد قد بلند بود، اما صورتشو پوشونده بود و نمیشد تشخیص داد کیه. تا بیرون عمارت دنبالش دویدم، اما درست پشت کوچه سوار یه ماشین شد و تا من بهش برسم به سرعت ازم فاصله گرفت. کیومرث حق می‌کرد و رو به مراد گفت: همه رو جمع کن و اطرافو حسابی بگردید. هر رد و اثری هم از این مرتی که پیدا کردی واسم بیار. مراد، دفعه بعدی غریبه‌ای پاش به این عمارت باز بشه، اول تو رو وسط همین حیاط چال میکنم، بعدم تک تک آدماتو. یالا برو. حالا همینجا وای نستا و برو بر منو نگاه کن. یالا برو، همه جا رو بگردید. مراد چشمی گفت و با عجله از پله ها پایین رفتن.
کیومرث کمکم کرد وارد اتاقم بشم. سهراب بیدار شده بود و بهونه‌مو میگرفت. بچه‌مو محکم بغل گرفتم و گفتم میخواستن منو خلاص کنن. مهسا جای من خوابیده بود. کیومرث، من دیگه تو این عمارت نمیمونم. بعد این ماجرا من چطور تو این عمارت راحت برم و بیام؟ کیومرث که کاغذو گرفت جلوی چشمش و گفت این کاغذو کی بهت داد؟ با صدای لرزونی گفتم پشت در بود. میخواستم برم مستراح که دیدمش. سهرابو سپردم به مهسا، اما در رو که باز کردم این کاغذ از لای در افتاد. کیومرث با شک و تردید نگام کرد. میرم خدمه رو احضار کنم تو نشیمن. تو هم بچه رو بسپار به مهسا. منم از اون ور میسپرم، یکی از آدمام دم در بمونه. خودت هم بیا. باید مشخص بشه این دستخط برای کیه. چشمی گفتم و دنبالش راه افتادم. کیومرث پیر و جوون عمارت رو به صف کرده بود تا همه عین اون جمله رو روی کاغذ بنویسن. میخواست بدونه کی این خبر رو به من داده و دست کی تو این کاره. از شدت نگرانی تمام بدنم میلرزید. کیومرث حتی فائزه و دایه نرگس رو هم گفته بود بیان و من ترس اینو داشتم که دست فائزه رو بشه. هرچند دخترک خیلی خونسرد بود و چهرهش شبیه کسی بود که تازه از خواب بیدار شده و بیخبر از همه جاست. اما خب بازم میترسیدم و فقط دعا میکردم حواسش باشه و اون جمله رو جور دیگه‌ای بنویسه تا کیومرث حتی ذره‌ای بهش شک نکنه. شهناز با رنگ و روی پریده وارد نشیمن شد و گفت معلوم هست تو این عمارت چه خبره کیومرث؟ ما نصف شبم نباید آسایش داشته باشیم. کیومرث به سردی گفت بشین شهناز، بچه رو هم بخوابون اینجا. شهناز نگاه تندی به من انداخت. خیره نگاش کردم. میدونستم شهناز تو این ماجرا دست داشته. فقط نمیدونستم حدسم درست بوده و اون مرد واقعا محمود بوده یا نه. آخ که اگر اون مرد محمود بود، اون وقت تمام حدسای مهسا درست حساب در می اومد. حتی احتمال این که نرگس بچه واقعی محمود باشه هم بود. به قول مهسا کی جرأت میکرد به عروس خان نزدیک بشه؟ کی به جز محمودی که آب از سرش گذشته بود و سرش درد میکرد واسه دردسر؟ کیومرث یکی شروع کرده بود. چند تا از خدمی که کلاً سواد نداشتن و تکلیفشون معلوم بود. میمون چند نفری که سواد داشتن. دونه دونه برای کیومرث عین اون جمله رو نوشتن تا نوبت رسید به فائزه. و من توی اون لحظات تمام تلاشم رو کردم تا حتی نگاشم نکنم. نمیخواستم شهناز حتی ذره‌ای به ارتباط بین من و فائزه شک کنه. فائزه پشت اون میز کوچیک نشست و قلم از دست کیومرث گرفت و مشغول نوشتن شد. قلب من اما اونقدر تون میزد که حس میکردم الانی که رسوان کنه. فائزه که عقب کشید، کیومرث با دقت نگاهی به دستخط انداخت. نگاه اون بین دستخطا میچرخید و قلب منم بین دوراهی از کار وایسادن و تپیدن مونده بود. که یهو کیومرث دستخط فائزه رو هم کناری انداخت و از چند نفر باقی مونده هم خواست براش بنویسن و در آخر کلافه گفت خودتون بگید کی این نامه رو جلوی در اتاق محجبین خانم انداخته. اون مرد با کمک یکی از شماها وارد عمارت شده. اینو شک ندارم. وقتی این حرفو میزد خیره شد به شهناز. شهناز اما حق به جانب گفت وا، چرا منو نگاه میکنی کیومرث خان؟ من اصلا نمیدونم ماجرا چیه. کیومرث اشاره‌ای به شهناز کرد. بیا تو هم این جمله رو بنویس. شهناز اخم می‌کرد و سری جمله رو روی کاغذ نوشت و با خشم گفت این زنی که حتی اگه جلو روم جونم بده واسم اهمیتی نداره. چه دلیلی داره من جونشو نجات بدم؟ حرفش تموم نشده ضربه‌ای به در خورد و مراد آدماش وارد اتاق شدن. مراد شرمنده سرشو پایین انداخت و گفت همه جا رو گشتیم آقا. هر کی بوده مدتی تو اتاق ته طویله میمونده. از در حیاط خلوت کناری رفت و آمد میکرده. آقا به نظر من اون مرد هر کی بوده به کل عمارت آشنایی داشته. وگرنه کمتر کسی میدونه ته طویله و پشت اون همه علوفه اتاقی هست که درش از حیاط پشتی باز میشه. اینو که گفت خیره شدم به شهناز. دست باچه بود. اینو به وضوح از حالت دستاشو نوع نگاهش متوجه میشدم. بچه‌شو که خواب بود بغل گرفته بود و انگار رو پابند نبود. با این حساب طلا خاتون و خان هم از این ماجرا بی‌خبر بودن، چون هر دو عجیب به دنبال جون محمود بودن و محال بود حتی برای حذف کردن من از زندگی کیومرث با محمود دست به یکی کنن. اینو تقریبا مطمئن بودم. با این حرف مراد کیومرث به سرعت از جا بلند شده از نشیمن بیرون زد و به من تاکید کرد با یکی از آدمای مراد برگردم اتاقم. با رفتنش اما شهناز با خشم گفت اینا همش بازی خودته که خودتو واسه کیومرث عزیزتر کنی. اگرم واقعا یکی خواسته همچین بلایی سرت بیاره، خوب فکر کن ببین چی کار کردی که به همچین روزی افتادی که این همه دشمن دور تو گرفتن. بی حرف از جا بلند شدم. راستش اونقدر ترسیده بودم که ترجیح میدادم با هیچ کس بحث نکنم.
با خودم گفتم اصلا بهتره یه مدت زیاد تو چشم هیچ کدومشون نباشم. خودم به درک. اگه بلایی سر بچم می آوردن دستم به کجا بند بود؟ وقتی برگشتم بالا مهسا هنوز بیدار بود و با نگرانی بالای سر سهراب نشسته بود. تا منو دید سراسیمه نزدیک شد و گفت چی شد آبجی؟ پیداش کردن؟ سری به نشونه یه نه تکون دادم و دست مهسا رو گرفتم و کشیدمش ته اتاق که هم از در دور بود و هم از پنجره. مهسا نگران گفت چی شده آبجی؟ چرا دستات اینقدر یخ کرده؟ لب گزیدم. نمیدونستم زدن این حرفا به مهسا درسته یا نه، اما اونقدر فکر تو سرم بود که اگه حرف نمیزدم به جنون میرسیدم. واسه همین آهسته گفتم تو اصلا اون مردو ندیدی مهسا؟ مهسا با گیجی گفت نه به خدا آبجی. من صدای جیغ تو رو که شنیدم و حسد چشم باز کردم. حس کردم یکی به سرعت از بالای سرم دور شد، اما مغزم انگار کار نمی‌کرد اون لحظه. نفس عمیقی کشیدم و گفتم مطمئن نیستم مهسا، اما یه حسی به هم میگه مردی که بالای سرت بود و به قصد خلاص کردن من اومده بود محمود بود. وقتی اونطور تنه زد به شونم و هلم داد شک کردم. من با این مرد زندگی کردم مهسا. حتی از 100 فرسخی میتونم بشناسمش. بوی تنش واسم آشناست. بعدم مراد میگفت اون مرد هر کی بوده این عمارت رو میشناخته. خب جز محمود کی میتونه باشه؟ مهسا آروم گفت من که بهت گفتم حس میکنم پای محمود وسط باشه. حالا میخوای چیکار کنی؟ کی میخوای به کیومرث خان بگی؟ با تردید گفتم بهش بگم؟ به نظرت باور میکنه؟ چطور همچین تهمتی رو به شهناز قبول میکنه؟ مهسا شونه‌ای بالا انداخت. قرار نیست بهش بگی محمود با شهناز همدست بوده. تو فقط بهش بگو فکر میکنی اون مرد محمود بوده. کلافه گفتم اگه دستش به محمود برسه زندش نمیذاره. مهسا با حرص از جا بلند شد و گفت پس بشین تا دفعه بعدی محمود یه جور دیگه بیاد سراغ تو خلاصت کنه. بعدت نیاد مهجبین. اما تو هنوز به محمود علاقه داری. هنوز تمام تلاشتو میکنی تا از اون محافظت کنی، در حالی که اون تو این اتاق همین چند ساعت پیش قصد جون تو رو کرده بود. کاری که قبلا هم یه بار دیگه انجامش داده بود و کیومرث خان به دادت رسیده بود. از خواب بیدار شو مهجبین. محمود و اون عشق کذایی و دروغینش تموم شد. تو الان زن کیومرث خانی. جز اون نباید به مرد دیگه ای فکر کنی. اینو گفت و بدون اینکه منتظر جواب من باشه رفت و کنار سهراب خوابید. مهسا نمیدونست دیگه هیچ چیزی بین من و محمودی که 2 بار قصد جون منو کرده بود نبود. اصلا چه دلیلی داشت من ازش محافظت کنم؟ تمام ترس و دلهوره من از بابت کیومرث بود. کیومرثی که میترسیدم با دیدن محمود یه کاری دست خودش بده. اما با وجود تمام این حرفا من باید هر چه زودتر همه چیزو به کیومرث میگفتم. حتی اگه گفتنش به ضرر خودم یا اون تموم میشد. چون معلوم نبود دفعه بعدی محمود کجا و چطور به هم آسیب بزنه. مهسا و سهراب خواب بودم وقتی سر و کله کیومرث پیدا شد. من اما غرق در فکر از پنجره اتاق داشتم حیاط رو نگاه میکردم. مراد و آدماش داشتن تو حیاط پرسه میزدن. با صدای باز شدن در سرمو بالا گرفتم. کیومرث با دیدن مهسا و سهراب که خواب بودن اشاره‌ای بهم کرد تا بیرون برم. شب از نیمه گذشته بود. اون شب اما انگار تمومی نداشت و قرار نبود که صبح بشه. از اتاق که بیرون اومدم کیومرث و اخمایی در هم گفت بیا تو اتاق من کارت دارم. پشت سرش را افتادم. با خودم گفتم همین که رفتیم تو اتاق بهش میگم اون مرد کی بود، چون هرچی بیشتر فکر میکردم بیشتر مطمئن میشدم که اون مرد محمود بوده. برای همین در اتاقو که بستم بی مقدمه گفتم من باید باهات حرف بزنم کیومرث جان. کیومرث به سمتم برگشت و سوالی نگام کرد. تردید داشتم تو گفتن حرفم، اما گفتن حقیقت بهتر از نگفتنش بود. به سختی آب دهنمو قورت دادم تا گلوم از خشکی در بیاد و گفتم من فکر میکنم، یعنی احساس کردم مردی که بالای سر مهسا بود محمود بود. کیومرث با دقت نگام کرد و اصلا انگار از شنیدن حرفم شوکه نشده بود. از کجا مطمئنی؟ دست باچه شدم. آخه شبیه آدمایی شده بود که بازجویی میکردن. دستامو تو هم قفل کردم و گفتم خب وقتی در رو باز کردم یه لحظه به سمتم برگشت. به هر حال من باهاش زندگی کردم. حتی تو تاریکی هم میتونم از قد و قامتش بشناسمش. بعدم که از کنارم رد شد بیشتر شک کردم که خودش باشه. چشماشو ریز کرد و گفت پس چرا زودتر به هم نگفتی؟ چرا همون موقعی که اومدم پیشت نگفتی شک داری به این ماجرا؟ دروغ چرا؟ از لحن و کلامش ترسیدم.
کیومرث جوری با هم حرف می‌زد انگار من گناهی مرتکب شده بودم. به سختی جلوی لرزش صدامو گرفتم و گفتم اولش ترسیده بودم. فکر می‌کردم بین آدمای عمارت هم دستی داره. مطمئنم نبودم. منتها وقتی مراد گفت کسی که تو اتاق بوده به این عمارت آشنا بوده، شکم به یقین تبدیل شد. حرفم تموم نشده کیومرث با 2 قدم خودشو به هم رسوند و گفت مراد میگفت تو ادعا کردی از باغ پشتی عمارت سر و صدایی شنیدی. میگفت اصرار کردی باهاش به باغ بری و خودت همه جا رو بگردی. بعدم مراد متوجه شده تو از کنار دیوار یک کاغذ برداشتی. همون کاغذی که دادی دست من. اونو از جلوی در اتاق بر نداشته بودی محجبین. چرا به من دروغ گفتی؟ بودن محمود که توی این عمارت برای من واضحه. ولی میخوام بدونم تو چرا به من دروغ گفتی؟ با این حرفاش وحشت افتاد به جونم. نمیدونستم در جواب کیومرث چی بگم. سکوتم که طولانی شد، کیومرث صداشو بالا برد. ده چرا حرف نمیزنی؟ با سکوتت چی رو میخوای به من بفهمونی محجبین؟ اینکه تموم تهمتای پدر و مادرم راست بوده. اصلا میدونی من چطور مطمئن شدم که اون مردک بی همه چیز تو اتاق ته طویله بوده؟ سری گفتم این حرفو نزن کیومرث. من همه چیزو بهت توضیح دادم. فقط ازت خواهش میکنم به من شک نکن. التماست میکنم. چون من حرفایی که میزنم شاید تو رو عصبانی کنه. فقط ازت خواهش میکنم به من شک نکن. من حرفایی که میزنم شاید تو رو عصبانی کنه. اما دقیقاً اگر تا امروز نگفتم فقط دلیلش همین بوده. این که میدونستم تو با من مخالفی و محال حرف منو باور کنی. این که میدونستم ممکنه بهم شک کنی. کیومرث کلافه و عصبی روی صندلی نشست و اشاره کرد تا بشینم و دست کرد از تو جیبش عکسی بیرون کشید و انداخت جلو. کنجکاو نگاهی به عکس انداختم. یه عکس 2 نفره از من و محمود. از اولین روزایی که رفته بودیم شیراز. عکسی که توی اون محمود با صمیمیت دست دور تنم حلقه کرده بود و من با لبخندی از ته دل خیره شده بودم به روبروم. کیومرث با خشم گفت توضیح بده محجبین. به من توضیح بده چرا بهم دروغ گفتی؟ چرا زودتر نگفتی اون مردک محمود بوده؟ اگه محمود میخواسته تو رو خلاص کنه، چه دلیلی داشت که توی اون اتاق این عکسو یه لباس زنونه که مشخص مال تو بوده پیدا بشه؟ بدون تعلل جلو رفتم. نباید میذاشتم کیومرث حتی لحظه‌ای به من شک کنه. برای همین سری کل ماجرا رو براش گفتم. البته با کمی مخفی کاری. بهش نگفتم فائزه با برنامه قبلی وارد عمارت شده و به خواست من ندیمه شهناز شده. فقط بهش گفتم از فائزه خواستم اگر چیز مشکوکی از شهناز دید بهم خبر بده و این کاغذ رو اون به دست من رسونده. کیومرث با شنیدن حرفای من عصبانی گفت میفهمی چی میگی محجبین؟ تو هنوز نمیخوای دست از این ماجرا برداری؟ اینو خوب تو گوشت فرو کن محجبین. نرگس دختر منه. میفهمی؟ تو هر چقدر بخوای میتونی از شهناز متنفر باشی. ولی تا روزی که من زندم حق نداری به بچه من تهمت بزنی. با صدای لرزونی گفتم در مورد این کاغذ چی میگی؟ این کاغذو فائزه به من رسونده. این یعنی شهناز با محمود هم دسته. حرفم اما با صدای فریاد کیومرث نصفمون. بسه محجبین. بسه. تمومش کن. برای حذف شهناز از زندگی من لازم نیست این همه دروغ سر هم کنی. دیدی که اون دستخط رو با دستخط اون دختر کنار هم گذاشتم. اما هیچ شباهتی به هم نداشتن. ولی تو میگی کار اون بوده. خب باشه. صداش میکنم. اینو گفت و از جا بلند شد. در اتاقو باز کرد و بی توجه به اون ساعت از شب با صدای بلندی فائزه رو صدا زد. از ترس تمام بدنم میلرزید. اگه نمیتونستم حرفمو ثابت کنم معلوم نبود چی به سر زندگی میومد. و آخ که چقدر از کرده خودم پشیمون بودم. نیم نگاهی به اون عکس افتاده بود جلوم انداختم. اون عکس انگار برای قرنها قبل بود. انگار محجبین هیجان زده یه تو عکس با زنی که داشت به اون عکس نگاه میکرد زمین تا آسمون فرق داشت. با خشم چنگی به عکس زدم و تو دستم مچالش کردم. آخه محمود چطور میتونست هم عکس و لباس منو نگه داره هم قصد جونمو داشته باشه؟ لحظاتی بعد فائزه با ترس عجیبی که تو چشماش لونه کرده بود جلوتر از کیومرث وارد اتاق شد. با دیدن من رنگش شد عین گچ دیوار. کیومرث سر و بست و با جدیت گفت یه سوال ازت میکنم. یه کلام جواب منو میدی. و بعد کاغذو گرفت جلوی فائزه. اینو تو نوشتی؟ فائزه سری به نشونه نه تکون داد. نه خانزاده. نگاه تندی بهش انداختم و گفتم اینو تو ننوشتی فائزه؟ تو به زینب نگفتی برم تو باغ از لای سنگای دیوار این کاغذو بردارم؟ فائزه اما حق به جانب گفت نه خانم جان.
من چرا باید این کارو بکنم؟ من اصلا از چیزی خبر نداشتم. دیدید که دستخط من با این دستخط یکی نیست. بعدم رو کرد به کیومرث و ادامه داد: به خدا من سرم به کار خودم خانزاده. با خشم از جا بلند شدم. باورم نمیشد گماشته خودم اینطور به هم نارو بزنه. واسه چی دروغ میگی فائزه؟ تو چشمای من نگاه میکنی و دروغ میگی؟ فائزه اما نگاه کرد تو چشمام و گفت: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.